بسم الله الرحمن الرحیم. جلسه 13 دوره آموزشی گوگل فلاتر رو شروع می‌کنیم. در این جلسه با ویجت اکسپندد آشنا میشیم. برای این کار من اندروید CD رو باز میکنم. خب جلسه قبل اسکول کلاس رو توضیح دادم. این جلسه خب من یه چیلدرن دارم و خب یه رو داریم که میخوام داخلش برای مثال چند تا کانتینر رو اضافه کنیم. کانتینر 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 و فکر می‌کنم 3 تا بس باشه. یه پدینگ داخلش میدیم، پدینگ edge insert dot all و برای مثال فقط داریم مثلا 35 رو انتخاب میکنم و بهش یک کالر میدم، کالر و برای مثال گرین و بهش یک چیلد میدم از نوع تکست باشه، تکست و خب مثلا میگیم یک و همین رو کپی میکنم. برای مثال کنترل سی، کنترل وی و کنترل وی. خب رنگ این رو بلو قرار میدم، آبی، و رنگ این رو رد میذارم و کنترل اس رو میزنم. من امولایترم رو قبل باز کرده بودم، کد هم مشکلی نداره، امولایتر رو باز میکنم. خب ببینید که 1 2 3 تا ویجت برای من تشکیل شد. 3 تا کانتینر، این رو 2 میذارم و این رو 3. کنترل اس 1 2 3. خب برای اینکه بخوایم این به طور مساوی در روی ما تقسیم بشه، من هم کنم از این کانتینرها رو اینجا ببینید. اگر من روی این کانتینر کلیک کنم یه علامت لامپی برای من اضافه میشه. من میتونم اینجا از گزینه wrap with the new widget استفاده کنم و کانتینرم رو داخل یک ویجت قرار بدم. این ویجت من از چه نوعی؟ از نوع expanded و کنترل S. برای همین این کانتینر رو هم داخل یک expanded قرار میدم. یک مشکلی باید باشه احتمالا که چرا ارور میده. خب میبینید که اکسپندد اول اومد. این رو هم داخل یک اکسپندد ویجت قرار میدم، نیو ویجت از نوع اکسپندد و این رو هم یک ویجت جدید داخل کانتینر، داخل یک ویجت به نام اکسپندد. خب باز میکنم، میبینید که 3 تا کانتینر ما در داخل یک رو به صورت مساوی تقسیم شد. 1 2 3. حالا اگر من اینجا از کلمه به نام فلکس استفاده کنم، فلکس، و این فلکس رو 2 بذارم و سیوش کنم، میبینید که با استفاده از فلکس ویجت کانتینر من نسبت به 2 کانتینر قبلی 2 برابر شد.
یعنی 1 2 و این هم اگر وسط تقسیم کنیم شده 1 2 3 4. و اگر من برای این فلکس رو 2 بذارم، دقت کنید که اینها تقسیم بر کوچکتر میشن ارزششون. این 2 تا داره، این 2 و این 1، برای همین تقسیم بر 2 شد. و اگر ما اینجا این رو هم فلکسش رو 2 قرار بدیم، میبینید که روی ما کانتینرهای داخل روی ما همه به صورت مساوی قرار گرفتن. حالا اگر من این رو 1 بذارم، 1 1 1 و این رو 5 بذارم، کنترل اس رو بزنم، کانتینر 3 من نسبت به کانتینر 1 و 2 من 5 برابر شده. 1 2 و اینا 1 2 3 4 5 برابر 1 2 3 4 5. خب با ویجت اکسپندد آشنا شدیم. من یه کار دیگه هم میکنم، یه اکسپندد دیگه هم درست میکنم و داخلش یک چیلد میدم، چیلد از نوع ایمیج و دات asset. باید آدرسی کنم، با آدرسی عکس رو در جلسه قبل آشنا شدیم. اینجا پوشه به نام asset دارم و فایلی به نام ax.gif. خب من این رو داخل دوتا دکوتیشن میذارم، asset پوشه asset اسلش ax و dot gif و اگر کنترل اس رو بزنم اینجا من این رو ببندم، مشاهده میکنید که عکس من وارد شد. خب من این رو 1 قرار میدم و کنترل اس رو میزنم. خب عکس من، عرض عکس من برابر با 3 کانتینر دیگه است. این عکس به صورت عمودی برای همین اینطوری نشون میده. میگن من خب من اینجا هم یک فلکس براش بذارم، فلکس و یا فلکس رو 4 بذارم، 4 برابر 3 کانتینر بعدی خواهد شد. نگاه کنید، 1 2 تا 3 تا و 4 تا تقریبا 1 2 3 و 4. خب این عکس به صورت عمودی هست، برای همین روی من انقدر بزرگ شد. اما با ویجت اکسپندد و فلکس آشنا شدیم. خب این جلسه هم به پایان میرسه. تقریبا خیلی آسون بود و چیز خاصی نداشت و میتونید از اکسپندد برای اندازه‌گیری و سایزبندی هم رو و هم کالم استفاده کنید. این رو هم میتونید داخل کالم از اکسپندد استفاده کنید. خدا یار و نگهدارتون تا جلسه بعد. خدا حافظ.